فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. دنیا اگه خراب شه یا اگه انقلاب شه، عاشق کشی ثواب شه، من دوست دارم. ظلم اگه موندگار شه، پاییز شه بهار شه، سرم قسمت دار شه، من دوست دارم. من پای عشق تو میمونم، سنگم از آسمون بباره.